همه چی از وقتی شروع شد که توی اون روستای نفرین شده تصمیم گرفتیم از یه بچه جن نگهداری کنیم. فکر میکردیم پناه دادن به یک کودک بی‌پناه کار پسندیده ایه، اما نمیدونستیم که این مهربونی وحشتناکترین و ترسناکترین قصه زندگیمون رو رقم میزنه. بعضی معتقدن خاطرات کودکی شیرین ترین بخش زندگیشونه، اما خاطرات کودکی من بیشتر شبیه به یه فیلم ترسناک و بیکیفیت دهه 60. فیلمی که کارگردانش وسط کار فرار کرده و تهیه کنندش مجبور شده با یه پسر بچه 6 ساله قصه رو تموم کنه. اون بچه 6 ساله اسمش پسر بود، یعنی چون اسم نداشت بهش میگفتن پسر. و کابوس زندگی ما از همون جایی شروع شد که پسر وارد قصه زندگی ما شد. اسم من سامانه. 8 سال داشتم و دنیای من به اندازه همین روستای کنار کوه کوچیک و ساده بود. روستایی که اسمش رو از اون کوه غول‌پیکری که مثل یه دژ پشت سرمون قایم شده بود گرفته بودن. زندگی ما توی کنار کوه یه ریتم مشخص داشت. صبح با صدای خروس آقا رضا کت خدای ده بیدار می شدیم. روز رو با کارهای کشاورزی و دامپروری میگذروندیم و عصرها با بچه ها توی کوچه پس کوچه های خاکی فوتبال بازی می کردیم. با یه توپ پلاستیکی که هر هفته یکی از بچه ها نصفش می کرد. همه چیز قابل پیش بینی بود تا اینکه یک روز یه پدیده غیر قابل پیش بینی ظهور کرد. یه بچه 6 ساله وسط میدون اصلی روستا کنار حوض آبی که ماهی‌هاش از گرسنگی به سطح آب اومده بودن تنها و وامونده نشسته بود. لباساش تمیز بودن ولی قدیمی. جوراباش یکی بالا و یکی پایین بود. موهاش مثل تار عنکبوت به پیشونیش چسبیده بود. گریه نمی کرد. فقط نشسته بود و به دیوار خشتی روبروش نگاه می کرد. انگار منتظر کسی بود که هیچ وقت قرار نبود بیاد. مردم کم کم جمع شدن. اول فکر کردن شاید از روستای همسایه ما یعنی سیاه چشمه اومده و گم شده باشه. ولی پیغام فرستادن و جوابی نیومد. فکر کردن شاید از شهر اومده و گم شده. ولی چند روز گذشت و هیچ کس سراغشو نگرفت. حرفم نمیزد. فقط ساکت می نشست و با چشمای درشت و بیروحش نگاه میکرد. دل همه براش سوخت. یه تصمیم جمعی گرفتن که تا وقتی خانوادش پیدا بشن هر شب یکی از خانواده ها مسئول نگهداری از اون باشه و قرعه کشی کردن. اولین شب اون بچه رفت خونه آقا رضا، اما با تعجب فردا صبح اهالی روستا خواب موندن چون خروس آقا رضا اون روز هیچ آوازی نخوند. یه اتفاق نادر. آقا رضا با خنده تمسخرآمیز گفت شاید مهمون داشتیم خواسته رعایت مهمونو بکنه. دومین شب رفت خونه حسن آقا دامپزشک روستا، اما فرداش حسن آقا با عصبانیت اومد و گفت 2 تا از گوسفنداش بی هیچ دلیلی توی شب مرده بودن. حسن آقا خودش دامپزشک بود اما نفهمید چرا گوسفنداش مردن. تشخیصش یه بیماری ناشناخته بود و اما نوبت به ما رسید. پدر مرحومم با اون محبت همیشگیش گفت مهمون برکت خونه است، مخصوصا اینکه بچه باشه و بیکس. مادرم براش بهترین غذاها رو آماده کرد، اما من از همون اول حس بدی بهش داشتم. اون بچه انگار از یه دنیای دیگه بود. چشماش خیلی باز بود ولی انگار خوب نمیدید. وقتی مادرم دستشو کرد توی آب که بشوره اون هیچ واکنشی نشون نداد، انگار که دستش از چوب باشه. اون روز من در اتاقو بسته بودم و داشتم کتاب قصه میخوندم که یهو متوجه شدم اون توی اتاقه.
بدون اینکه در باز و بسته بشه. مشکم زد. گفتم چجوری اومدی توی اتاق؟ فقط زل زده بود و نگاه میکرد. با خودم گفتم شاید غرق کتاب خوندن بودم و متوجه نشدم، ولی یه حس عجیبی بهم دست داد. یه حس سرما که از انگشتای پام تا بالای سرم حسش میکردم. انگار از استرس بود. اما از اون به بعد اون پسر بچه رو زیر نظر گرفتم. اسمشو نمیدونستیم، بهش میگفتیم پسر. پسر نشسته بود روی یه چارپایه چوبی توی حیاط و به مرغ‌ها نگاه میکرد. یکی از مرغای نژاد امپراتور مادرم که خیلی براش عزیز بود داشت با خوشحالی کر میگرفت. ناگهان پسر سرش رو چرخوند و مستقیم به اون مرغ خیره شد. فقط یک نگاه سرد و بیروح. چیزی نگفت، هیچ حرکت اضافه‌ای نکرد، اما اون مرغ یهو نفسش توی سینه‌اش حبس شد. یه جیغ کوتاه و عجیب کشید و بعد با یه حرکت عجیب افتاد روی زمین و لرزید و بعد مرد. من از ترس جیغ کشیدم، داد زدم بابا، مامان، بیاین ببینین این بچه چیکار کرد. پدر و مادرم دویدن بیرون. مادرم با دیدن مرغش گریش گرفت. من با انگشت به پسر اشاره کردم و گفتم اون نگاهش کرد، همین، فقط نگاه کرد و مرغ مرد. پدرم اخم کرد و گفت سامان، دیوونه شدی؟ چرت میگی بابا؟ یه مرغ مگه با یه نگاه میمیره؟ احتمالا سکته کرده. مادرم هم با چشمای گریون یه جوری به من نگاه میکرد انگار من مقصر بودم. هیچکس حرف من رو باور نکرد، اما پسر هنوز همونجا نشسته بود و به مرغ مرده نگاه میکرد. لبخند نمیزد، گریه هم نمیکرد، فقط نگاه میکرد. اما از اون شب کابوس من شروع شد. خواب دیدم که توی تاریکی مطلق افتادم و یک جفت چشم بیروح داره از دور به من نگاه میکنه. با وحشت از خواب پریدم. عرق کرده بودم و نفس میزدم. چشمامو که باز کردم یه سایه بالای سرم دیدم. قلبم ایستاد. پسر بود. کنار تخت من روی زمین نشسته بود و به من خیره شده بود. تاریک بود، من فقط میتونستم طرح کلی صورتشو ببینم. ساکت بود، مثل یه مجسمه یخزده. انقدر ترسیده بودم که حتی نمیتونستم جیغ بزنم. فقط با چشمای باز بهش نگاه میکردم. انگار یک قرن گذشت. بعد مثل یک دود بلند شد و از اتاق بیرون رفت. در باز نشد، فقط ناپدید شد. اون شب دیگه خوابم نبرد. تا صبح بیدار موندم و به دیوار زل زدم. اما فردا صبح فاجعه از جایی شروع شد که کسی انتظارش رو نداشت. سارا خواهر 3 ساله من مریض شد. تب شدید. انگار آتیش به تنش زده بودن. دچار تشنج شد. پدرم با وانتش سارا رو برد شهر. دکترها اومدن، رفتن، آزمایش دادن، عکس گرفتن. هیچی نفهمیدن. هیچ کس نمیدونست چرا این بچه 3 ساله داره توی تب میسوزه. میگفتن یه ویروس ناشناخته است. ولی من میدونستم اون پسر این کارو کرده. از فردای اون شب پسر غیب شد. مثل اینکه هیچ وقت وجود نداشته. راستش مردم خوشحال شدن، چون از وقتی وارد روستای ما شده بود هر کسی یه جور گرفتار شده بود. اما با رفتنش آرامش به روستا برنگشت، بلکه دردسر و تازه شروع شده بود. بیماری سارا بهتر که نمیشد هیچ، به بقیه خانواده ها هم سرایت کرد. تب‌های عجیب و غریب، دردهای عضلانی بدون هیچ دلیل پزشکی. دام‌ها یکی یکی می‌مردن. مرغا، گوسفندا، گاوا. انگار یه طاعون خاموش روستا رو فرا گرفته بود. باغ‌ها خشک شدن. میوه‌ها قبل از اینکه برسن می‌افتادن و می‌پوسیدن. بوی تعفن همه جا پیچیده بود. روستای کنار کوه داشت از هم میپاشید.
آقا رضا کدخدای روستا دیگه تحمل نداشت. با یه صورت زرد و لرزون اومد پیش پدرم و گفت این دیگه کار دست بشر نیست، این کار اوناست. پدرم پرسید اونا کیان؟ آقا رضا با صدایی که از ترس می‌لرزید گفت اجنه، دیگه شک ندارم اون بچه‌ای که اومد جن بود، یه جن خبیث اومده اینجا رو نفرین کرده. اون نگاه سردش نفرین بود. حرف آقا رضا مثل یه آتیش به هیزم خشک توی روستا پخش شد. همه چیز به هم ریخت. زنا با دود سیاه به در و دیوار می زدن، دعا می خوندن، ولی هیچ چیز بهتر نمی شد، بلکه روز به روز بدتر هم می شد. بنابراین تصمیم گرفتن یک دعانویس معروف از شهر بیارن. یه پیرمرد با ریشی سفید و چشمانی ریز و نافذ که انگار 1000 سال عمر داشت. اومد یه نگاهی به روستا انداخت، یه نفس عمیق کشید و سرشو به نشونه تأسف تکون داد. رفت توی مسجد و 3 روز و 3 شب اونجا موند. همه منتظر بودن که اون پیرمرد با قدرت دعا اون جن رو بیرون کنه، اما وقتی از مسجد بیرون اومد صورتش حتی از قبل هم زردتر بود. با یه صدای خسته و ناامید به جمعیت گفت قدرتش خیلی زیاده، این یه جن معمولی نیست، این یه شیطان نفرین شده است که این زمین رو تسخیر کرده. نفرینش عمیقه، ریشش توی خاک این کوهه. من کاری از دستم بر نمیاد. یکی از جوونا با التماس پرسید پس چیکار کنیم آقا؟ ما باید هم اینجا بمونیم و بمیریم؟ دعانویس به کوه غول‌پیکر پشت سرمون اشاره کرد و گفت تنها راه فراره. این زمین دیگه برای آدما جایی نداره. باید خالی بشه. همتون باید وسایلتون رو جمع کنید و برید. تا وقتی یه نفر اینجا باشه نفرین پابرجاست. اون فقط نابودی این روستا رو میخواد. حرفش مثل صاعقه توی جمعیت پیچید. ترس از مرگ با ترس از دست دادن خانه و کاشانه درگیر شد. تصمیم نهایی گرفته شد. روستای کنار کوه باید تخلیه میشد. من اون شب رو هیچ وقت فراموش نمی کنم. صدای گریه زنها، نق زدن بچه‌ها، داد و هوار مردها، هر خانواده‌ای با دست‌های خالی و قلبی پر از اندوه خونه‌ای رو که چند نسل در اون زندگی کرده بودن رها می‌کرد. ما هم آخرین گروه بودیم. پدرم با چشمانی گریان به خونه‌ای که با عرق ساخته بود نگاه می‌کرد و مادرم به باغچه کوچیکش که حالا همه چیزش پوسیده بود. من به کوچه‌ای نگاه می‌کردم که توش فوتبال بازی می‌کردیم. وقتی ماشینمون حرکت کرد، آخرین نگاه رو به روستای خالی انداختم. سکوت حاکم بود. سکوتی مرگبار. انگار روستا نفسهای آخرش رو می‌کشید و کوه سیاه پشت سرمون مثل یک هیولای خوشنود ما رو تماشا می‌کرد. ما توی یه شهر کوچیک یه زندگی جدید ساختیم. سارا خوب شد. همه بچه‌هایی که مریض بودن خوب شدن. سالها گذشت. من بزرگ شدم. دانشگاه رفتم. مهندس شدم. ولی خاطرات اون بچه 6 ساله، اون پسر هیچ وقت از ذهنم پاک نشد. گاهی شبها هنوز کابوس میبینم. یه جفت چشم بیروح که از تاریکی به من نگاه میکنه. تا اینکه کنجکاوی بر من غلبه کرد. رفتم سراغ روستای کنار کوه. با ماشین تا جایی که ممکن بود رفتم. بعد بقیه مسیر رو پیاده رفتم. روستا خرابه شده بود. سقف‌ها فرو ریخته بودن و دیوارها خراب شده بودن و درختای انار و توت خشکیده بودن. به روستای ارواح تبدیل شده بود، ساکت و متروک. با احتیاط توی کوچه ها راه رفتم. به خونه خودمون که رسیدم متوقف شدم. یه حس عجیبی بهم دست داد. انگار حس کردم کسی داره منو نگاه میکنه. برگشتم. هیچ کس نبود. ولی وقتی به داخل خونه نیمه ویران نگاه کردم
یه چیزی دیدم که خون توی رگهام یخ کرد. روی دیوار کثیف و پوسیده اتاق من یه عکس نقاشی شده بود با یه تیکه سنگ یا یه چیزی شبیه به اون. نقاشی یه پسر بچه کوچیک بود با چشمان درشت و بیروح و کنارش نقاشی یه خانواده 4 نفره که با وحشت از اون پسر بچه فرار میکردن. انگار نقاشی قدیمی نبود. به نظر میرسید همین چند سال پیش کشیده شده باشه. من اونجا وایسادم و به اون نقاشی نگاه کردم. یه سوال توی ذهنم شکل گرفت که جوابی براش نداشتم. آیا اون بچه، اون جن، اون نفرین واقعا رفته بود یا هنوزم منتظر قربانی جدیده؟ من چرخیدم و بدون اینکه به عقب نگاه کنم به سمت ماشین دویدم. تا اونجا که میتونستم دویدم. انگار هنوز اون چشمای بیروح پشت سرم بودن. این خاطرات تلخ هیچ وقت از ذهنم پاک نمیشه. نفرینی که یک روستا رو از روی نقشه پاک کرد و تا ابد در ذهن من ماندگار شد. اگه ویدیو رو دوست داشتی لایکش کن و کانال رو سابسکرایب کن تا از ویدیوهای پر از هیجان بعدی جا نمونی.